نمیخوام سر کلاسم برم. نمیخوام کاری انجام بدم. اما دخترم، از دانشگاه تماس گرفته بودن و از کلاس آموزشگاهت هم اینطور. آموزشگاه؟ بابا من نمیخوام اون کلاسو برم. منو به اون کلاس نفرستی لطفا. چرا نمیخوای بری؟ همه به حالت عادی برگشتن و اون رومی از ترس داداشش حاضر میشه و از ساعت 3 منتظر سرویسش میمونه. اما تو چرا نمیخوایم بفهمین؟ من نمیخوام با رومی برم. تا وقتی من تنها میرفتم کسی جرئت نداشت که سرشو بالا کنه و به من نگاه کنه. اما از وقتی با اون رفتم چیزی نشده دخترم. تو هیچ کاری نکردی. ما میدونیم. ما دختر خودمون رو میشناسیم که چطور دختریه. بابا چرا این اتفاق برای من افتاد؟